یه بار دیگه به آشپزخونه من. دوست عزیزم خیلی ممنونم از مسیجایی که برای من گذاشتید و پیامایی که دادید. خیلی ممنونم که این غذاهایی که من بهتون آموزش دادم اینا رو آزمایش کردید، ساختید، درست کردید، خوردید. نوش جونتون. چند تا از دوستان خواهش کردن که من براشون غذاهای با سبزیجات درست کنم بدون گوشت و من قصد دارم که این کار رو تو چند تا برنامه آینده انجام بدم. امروز میخوام براتون یه خورشی درست کنم با بامیه. بامیه یکی از سبزیجاتیه که خیلی خوبه برای قند خون، واقعا عالیه. کلسیم زیادی داره، ملین هستش. اینها صفات خوبیه که از این گیاه میتونیم استفاده کنیم و در این حال من میخوام که از گیاه تمر هندی استفاده بکنم که تمر هندی باز خودش کلسیم خیلی زیادی داره، خیلی خوشمزه است و خیلی گیاه خوبیه برای تنظیم فشار خون انسان. و مواد لازمی که برای این غذا هستش براتون میگم. پیاز یه دونه میخوایم، سیر چند تا حبه احتیاج داریم، فلفل قرمز به اندازه کافی، فلفل سیاه همینطور، نمک به اندازه که شما میتونید استفاده کنید تو غذاتون، قارچ و بامیه و از تمر هندی استفاده میکنید. شما اگر که بتونید تمر هندی تازه پیدا بکنید، توی این بسته بندی ها من گرفتم تمر هندی رو، بهتره که از تمر هندی تازه استفاده کنید. ولی اگه تمر هندی تازه پیدا نکردید، از همین تمر هندی های بسته بندی شده میتونید استفاده کنید و اون رو از کاغذش در میارید، داخل آب میذارید، یه مدت اجازه بهش میدید که خودش رو باز کنه، بعد شروع میکنید با دست یا با قاشق اون رو له کردن و از صافی ردش بکنید. اون میشه یه رب خیلی خوشمزه برای غذایی که ما میخوایم آماده کنیم. خب ما اول پیازمون رو خورد بکنیم. پیازمون رو به اندازه همین نازکی پیاز به اندازه کافی که بتونیم سرخش بکنیم. خب من تا پیازم سرخ بشه پوست این تمر هندی ها رو میگیرم، آمادهش میکنم که بتونم رب تمر هندیمو درست بکنم. این تمر هندی ها میبینید، همونطوری که میبینید اینا تمر هندی تازه است، پوستش به راحتی کنده میشه. ما برای اینکه بامیه‌مون رو به این اضافه بکنیم قبلش باید بامیه رو 5 دقیقه تو آب گرم، آب جوش نگرش داریم به اضافه نمک. بعد از 5 دقیقه بامیه رو میاریم زیر آب سرد، میگیریم یه شوک بهش میدیم به خاطر که رنگ بامیه‌مون عوض نشه، همون رنگ سبز خودش باقی بمونه و بعد میریزیم تو همین پیاز، یه تفت کوچولو میدیم. البته من همه اون کارا رو الان با این بامیه کردم، فقط برای شما توضیح میدم چون که فکر نمی‌کنم دیگه نشون دادنش تو آب گرم زیاد کار مهمی باشه. خب همونطور که میبینید من دونه دونه این تمر هندی ها رو دارم پوستاشو در میرم. یه چوبه اینجوری دارین، چوباشو حتما بگیرید چون بعداً تو صافی اذیتتون میکنه. راستی من یادم رفته بود که توی مواد اولیه زردچوبه رو بهتون بگم که زردچوبه رو الان اضافه کردم، ببخشید. تمر هندی پوست کنده رو میریزم توی این و یه مقدار آب جوش بهش اضافه میکنم. میذارم تا خیس بخوره. تا اینا خیس بخوره من شروع میکنم به اینکه قارچامو خورد بکنم. قارچو برای این غذا باید بزرگتر خودش بکنیم که تو غذا خودش رو نشون بده. یعنی یه قارچ متوسط رو 3 قسمت بکنیم کافی. من قارچ رو خورد کردم. 3 تا حبه سیر برای این غذا کافیه. حبه‌های سیر رو من خوردش میکنم و تو آخرین لحظه با پیاز داغم قاطیش میکنم که یه تفت کوچیک بخوره. همینجور که داره سرخ میشه زردچوبمون هم بهش اضافه میکنیم. اینم از زردچوبه. همینجوری که داره این سرخ میشه ما میایم بامیه‌مون هم به همین اضافه میکنیم. این هم بامیه‌مون. تا این بامیه یه تفت بخوره خیلی کم که بعد میریزمش تو دیگ و آب میریزم و ربشو میریزم و میذارم که با بقیه موادی که باید توش بریزیم مثل فلفل سیاه، نمک و رب تمر هندی.
می‌بینید من دارم اینو با یه گوشتکوب دارم میکوبم اینو. البته شما میتونید با دستتون هم اینو لهش بکنید. هسته هاش باید جدا بشه از این ببینید با گوشتکوب قشنگ لهش کردم. حالا داخل توری میریزم و صافش میکنم. اگر شما دیدید که این شیرینه میتونید از تمرندی‌های آماده بسته‌بندی بگیرید که اونا ترش‌تر هم هست و با این یه مقدار قاطی بکنید تا اون مزه ترشی رو برای خودتون درست بکنید به هر مقداری که میلتون میکشه، به هر مقداری که ترشی رو دوست دارید. ربیه که از این به دست آوردیم و درست کردیم. ببینید خیلی هم خوشمزه است، دهن آدم آب میفته. خب حالا دیگه این بامیه‌مون رو سرخ کردیم، منتقلش میکنیم توی دیگ. بامیه رو به همراه پیاز داغ و سیر میایم فلفلمون رو بهش اضافه میکنیم به اندازه که میخوایم تند باشه. این غذا اگه یه هوا تندتر باشه خوشمزه تره. فلفل سیاه رو میزنیم، نمک به اندازه کافی میزنیم و ربی که درست کردیم و آب. در همین موقع قارچمون هم بهش اضافه میکنیم. این هم از قارچمون. و میذاریم برای مدت 30 دقیقه اینا با هم دیگه بجوشه. خب دوستان عزیزم، خورشت بامیه بدون گوشت ما تموم شد. آمادهش کردم. چند تا دونه بادوم برای تزیینش گذاشتم روش و یه دونم از این ترشی که دفعه پیش براتون درست کرده بودم تو برنامه‌های قبلی هستش. یه کنار غذاست که خیلی خوشمزه است. با این غذا طعمشون با هم دیگه میخونه. امیدوارم که درست کنید این غذا رو و بخورید، لذت ببرید. برای منم بنویسید که آیا خوب شده یا نه. شما رو به خدای بزرگ میسپارم تا برنامه آینده. خداحافظ.